خب این معلومه که بهتون گفتم به درد چه کاری میخوره. این قالب ABS شکسته، خب میخوایم ترمیمش کنیم. محلول رو بهش اضافه میکنیم. ببینید دوستان، اینا ABS دقیقا از همین جنسه. همین جنس رو خوردش کنید. بریزید داخل. شروع کنید به هم زدن. خب چسب ما درست بشه. قبلش قالب رو تمیز کنید، یه سنباده هم بکشید. حالا من دیگه این کار انجام ندادم، وقتشو نداشتم، شما این کار رو میشه کنید. قشنگ به قالب میبرید. این هم چسب قالب ما. قالب ABS رو ترمیم کردیم.